الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. به نام خدای بخشنده و مهربان. جزء 13 ادامه قصه حضرت یوسف علیه السلام که خداوند متعال این قصه رو احسن القصص گفته، جامع ترین و کامل ترین قصه که در سور دیگر هیچ پیغمبری قصهش اینقدر کامل و مکمل از الف گرفته تا یا مکمل بیان نشده در یک سوره مثل سوره یوسف که قصه یوسف علیه السلام رو خدا اینجا بیان کرده. و قبلا ذکر کردیم که این قصه دارای نصایح خیلی زیادی، عبرتها و سیرت پاک حضرت یوسف علیه السلام، صبر و استقامت و ثبات، زهد و تقوا، حکومت داری، تدابیری که گرفته بود از اون باید ما یاد بگیریم. کتمان سر بوده، عدل بود و انصاف بود، اعتماد به نفس بود و تمکین بود که خداوند متعال برایش نصیب کرد. تحقیق رؤیایش بود، دعاهایش بود و انابتش به سوی الله بود، اعتراف برادران بود در مقابلش و تبرئه از تهمت بود. تمام این چیزها رو خداوند متعال مکمل کرد در زندگی یوسف علیه السلام. زحمات و تکلیف و مشکلاتی که برای یوسف علیه السلام به سبب حسد و به سبب اون خواب دیدن در وجود برادران پیدا شد، اونها حیله درست کردن و برادر رو بردن با خودشون به خاطر گردش و بعد اون را مشوره کردن که قتل کنیم. یکی از برادران بزرگش گفت که در چاه بندازیم، در چاه انداختن و دم کذب را و چیز رو کشتن. بعد اون خون را به لباسایش زدن و بعد اون را بردن برای پدرشون دروغ گفتن که اون را گرگها خورد و پدر فهمید و فرمود که فصبر جمیل والله المستعان و علی ما تصفون. بعد از این اینها بودن اینجا که یک قافله از اینجا میگذشت و اون قافله این را بلند کرد و صدا کردن که یا بشرا هذا غلام. اینا اومدن گفتن که این برادر ماست. اینا فروختن بر سر قافله و قافله هم برد در بازار مصر. اونجا به عزیز مصر فروختن و عزیز مصر هم به دست زلیخا داد که این پسر خیلی برای ما پربرکت و پرثمر است، این را با خود نگه دار و حفاظت بکن. بعد از این دوران بود که این در قصر عزیز مصر اونجا گذراند و زلیخا هم رفته رفته تمایل به این طرف پیدا شد که پسر خیلی زیباست و خیلی خوب است، به این که اشتباهات به نظرش رسید تا اینکه فکر اشتباهی او را گرفت و یوسف علیه السلام رو میخواست دست بیاندازد و بعد به اون تهمت زدن و بعد از تهمت البته نتونستن، تمام حیله هایشون مکارانه بود. به هر حال اون تهمت طوری شد که اون قضا و قدری که خداوند متعال برای یوسف علیه السلام به خاطر رفعت مقام و به خاطر بلندی که از قصر بردن به زندان و زندان خدا آورد بادشاه قصرش کرد، اینا را بردن به زندان و در زندان هم سالها اونجا بوده که اونجا هم دعوت میداد و هم مردم را تعبیر رؤیا میکرد، خوابها رو تعبیر میکرد و بعد اخلاق حسنه و شیوه خوبی داشت. مردم با این خیلی دوست بودن در زندان و 2 نفر که خواب دیده بودن برای اونها هم رؤیای خواب رو تعریف کرد که یکی از اونها سرش بریده شد و سر دیگر هم اونم ساقی دربار عزیز مصر شد. بعد برای اون گفته بود که یاد من را بکن، اذکرنی عند ربک فانسانیه. خداوند متعال میگه من فراموشش کردم به خاطر اینکه یوسف باید به من صدا میکرد نه باید به اون صدا میکرد. بالاخره سالها گذشت، عزیز مصر هم خواب دید و بعد اون خواب را میخواست تعبیر بکنند. به درباریان گفت، به علما گفت، اونا نتانستن خواب رو تعبیر بکنن. یوسف علیه السلام گفت این ساقی بیادش آمد که یک نفری از در این زندان اون تعبیر میکند. اون ساقی فوراً گفت عزیز مصر که این یوسف را بیارید. وقتی آوردن این تعبیر را که وقتی کرد تعجب کردن. البته یوسف علیه السلام نیومد، خواب رو تعبیر کرد و بعد از این که بادشاه کلفت و محبتش پیدا شد که نه این انسان استثنایی است، بیارید به دربار من. یوسف علیه السلام گفت من نمیرم. چرا؟ اول از اون زنها بپرسید ما بعد النسوة اللاتی قطعن ایدیهن، اون زنهایی که دستای خودشون بریده بودن اون قضیه چی بوده؟ میخواست خود را تبرئه بکند چون نبی از بعد کار میکند. و بعد از این که اون حقیقت معلوم شد و زلیخا گفت که من اشتباه رو من کرده بودم و بعد توبه کرد که این کار رو من غلطی کردم، من رو ببخشید. بعد از اینم اون زنها هم اعتراف کردن که این پاک است و یوسف علیه السلام رو گرفتن صاحب منصب کردن و برایشون جاه و جلال داد. و یوسف علیه السلام گفت که اجعلنی علی خزائن الارض اینی حفیظ علیم. برای من اگر میخواید تمکین بدهید و جا بدهید، برای من این خزانه رو اینا رو برای من بدهید، نه به خاطر اینکه اون رو بخورد یا لازم داشت یا این، بلکه ضایع نشه، به دست نه اهل نیفته. و پیغمبر بود، پیغمبر نیازم ندارد، نبوت خدا برش داده بود. اون نبوت کفایت میکند برای اون که خیلی مهمه بزرگی است
ولی بعضم از خداوند متعال این را خواست به خاطر اینکه امانت ضایع نشود. بعد از این خداوند متعال قحطسالی رو آورد. بعد از قحطسالی برادران یوسف علیه السلام اومدن و برادران یوسف درخواست کردن، چیزی بضاعه کمی دادن که برای ما کمک بکنید. یوسف علیه السلام اونها رو کمک کرد. بعد از کمک کردن گفتن که شما چند نفر هستید؟ گفت ما این قدر هستیم در خانواده. یک برادر ما بنیامین اونجا هست. یوسف علیه السلام گفت سال دیگه که میایید حتما برادر خود را بیارید، اگر نیاوردید برای شما غله نمیدم. اینا رفتن برای پدر خود بارها را که باز کردن، در بار اموال و گندم و غله هم گذاشته و اونجا پول هم گذاشته. تعجب کرد، گفت این مال هم این گذاشته و پول هم برگردونده. خیلی انسان خوبی بود این رئیس خزانه یا وزیر خزانه که اونجا بود، خیلی آدم خوبی بوده. بعد از این یعقوب علیه السلام هم پسر خود را در سال دیگه فرستاد، اما برای اینها چند تا نصیحتی کرد که پسرای من، شما وقتی داخل میشید چون زیاد هستی مردم شما را چشم نکند، یا بنی لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقه، دروازه‌های مختلف داخل بشید، که این کار را نکردن. بعد از اون بنیامین را برایش داد نصیحت کرد که این را ضایع نکردید مثل یوسف. یوسف علیه السلام که وقتی این را دید بنیامین را با خود کرد و برایش گفت که من برادرت هستم، خیلی خوشحال شد و اون را گذاشت اونجا و حیله‌ای درست کرد که در بضاعه اون برادرانش، در بضاعه بنیامین در کیسه این یک کاسه ای که با اون این بضاعه رو میانداخت یا مثلا غله رو میانداخت، این رو گذاشت در کیسه اون. بعد صدا کرد فاذن مؤذن ایها العیر انکم لسارقون. صدا کردن که بیایید که اینجا کسی دزدی کرده، کاسه نیست. کاسه رو وقتی دیدن این که حیله بود درست کرده بود که دیدن در کیسه بنیامین گذاشته و اون را گرفتن. قانون اینطوری بوده که اون را ندن دوباره. اینا گفتن که نه ما نمیتونیم، برای پدر ما. گفت نه این قانون است. گفت ما یکی بگیر فخذ احدنا مکانه انا نراک من المحسنین. گفت قال معاذ الله ان ناخذ الا ما وجدنا متاعنا عنده. کسی که دزدی کرده، کسی که اشتباه کرده باید اون گرفته بشه، چرا کسی دیگر را به جایش بگیرم؟ مقصدش بنیامین بود، برادرش. اون را گرفتن و برادرها رفتن. برادر بزرگ گفت یهودا که من نمیرم، چرا که پدرم قبلا هم زجر دیده، من همینجا میمونم تا برادرم ضایع نشه، شما برید. به پدر گفتن، حالات رو بیان کردن. بعد از این پدر کم کم قضیه رو فهمید و صبر کرد. گفت من برای خدای خودم صبر میکنم، انشالله که خدا همه رو برمیگردونه. و بعد از این دوباره اینا رفتن در قحطسالی، گفتن یا ایها العزیز مسنا و اهلنا الضر وجئنا ببضاعه مزجاه فاوف لنا الكيل وتصدق علينا ان الله يجزي المتصدقين. اونا بعد براش گفتن که شما با برادران خودتون چیکار که با برادر خودتون چیکار کرده بودین با یوسف قبلا، که شما این تهمت رو برای این برادرتون میزنید که اینم دزد است مثل برادر قبلیش. گفت قالوا انك لانت یوسف، تو یوسف هستی؟ قال انا یوسف و هذا اخی، من یوسف هستم و این برادر من است. شما یاد داشته باشین که چی کردین. انه من یتقی و یصبر، کسی که صبر میکند و تقوا اختیار میکند خدا او را به این درجه میرساند. برادران اعتراف کردن تالله لقد آثرك الله علینا، توبه کردن و برادر گفت که من برای شما مغفرت کردم و خدا شما را معاف بکند. لا تثریب علیکم اليوم یغفر الله لكم. و بعد از این قصه رو خداوند متعال بیان میکند. و بعد از این برادران رفتن به طرف پدرشون و گفت که پدر من را بیارید، خانواده را بیارید و این قمیص من را بر چشمای پدرم بیاندازید تا اون بینا شود. وقتی قمیص را بیرون کردن و این قافله بیرون شد، فورا خداوند متعال در دل یعقوب علیه السلام انداخت که ها چشمای خداوند متعال در دل او انداخت که گفت که من اینی لاجد ریح یوسف لولا ان تفندون، من بوی یوسف علیه السلام به مشامم میرسد. سبحان الله. این معجزه رو شما نگاه کنید. بعد از اینکه اونا رفتن فلما ان جاء البشیر القاه على وجهه فارتد بصیرا، چشمها بینا شدن. و بعد از اون خداوند متعال این خانواده رو کلا جمع کرده، برادراشون آوردن پیش یوسف علیه السلام. یوسف علیه السلام بیرون از مصر برای استقبال بیرون شد. اون روز ملاقات بود که با پدر و خانواده ملاقات کردن، بر عرش نشست و همه رو سجده افتادن و رؤیا صادق شد و تعبیر رؤیا اونجا معلوم شد برای همه. و خداوند متعال این قصه رو برای رسول اکرم صلی الله علیه و به خاطر صبر و ثبات میکنه. بعد از این خداوند متعال سوره رعد را بیان میکند. سوره رعد که در اینجا توحید و رسالت و آخرت بیان شده با دلایل خیلی زیادی و مثالهای باطل را خداوند متعال بیان کرده که همیشه باطل سرنگون است و از بین می رود و مثل سیلاب است. انزل من السماء ماء فسألت اودیة بقدرها فاحتمل السیل زبدا رابیا.
خداوند متعال آب را وقتی نازل میکند طوفان ها میاد، سیلاب میاد و همه چیز رو با خودش میارد، خاشاک رو میارد، وسایل رو میارد، مردم را خیلی میترساند، خیلی بیمناک و وحشتناک است وقتی که این سیلاب میرسد و بعد از این که سیلاب از بین میرود و دور میشود، اون اصل اون سیلاب زیر میماند. یعنی اون چیزای خوبی را که آورده است و وسایلای زیادی را که آورده است اونجا در خاکها نهفته و میماند. اون اصل است، اون زیر میماند. همینطور حق و باطل وقتی میاد خیلی با سرعت و خیلی با سر صدا میاد، ولی حقیقت حق اونجا ثابت میماند و باطل را خداوند متعال از بین میبرد. شما وقتی طلا رو یا نقره رو جوش میدید، اون چیزایی که مثلا با کفشون اون هرزه یا چیزای کوچیکی که بالای سرش است، اونا با کف بیرون میشن و اصل اون طلا پایین میماند و اصل اون نقره پایین میماند. همیشه حق و باطل اینطوری است که خداوند متعال این را مثال دادد، کذالک یضرب الله الحق والباطل، که حق است بیرون میاد ولی انسان باید صبر بکند و ثبات داشته باشد و نترسد. صفات متقین را خداوند متعال اینجا بیان کرده که 8 نوع صفات است: الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما امر الله به ان يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم واقاموا الصلاه وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيه ويدرؤون بالحسنه السيئه اولئك لهم عقبى الدار. اینا عهد رو قائم نگاه میدارن، وعده کی میکنن، صله رحمی میکنن، خوف الله دارن، خوف آخرت دارن، صبر میکنن و نمازها رو میخونن و انفاق در راه الله میکنن، سر و علانیه میکنن و حسن سلوک در مقابل بدیهای مردم. و یدرؤون بالحسنه السیئه، کسی بد کرد اون خوب میکند، مثل صفاتی که در رسول اکرم صلی الله علیه وسلم بود. این صفات متقین را بیان میکند و بعد از این خداوند متعال برای پیغمبرش تسلی میداد وقتی مشرکین گفتن و یقول الذين كفروا لست مرسلا، تو پیغمبر نیستی. الله جل شانه فرمود که قل کفا بالله، خدا برای تو کافی است که اون گواهی میدهد و اهل علم گواهی میدهد که تو پیغمبر هستی و تو رسول هستی. بعد از این سوره ابراهیم است. خداوند متعال حکمتهای نزول قرآن را اینجا بیان میکند، لتخرج الناس من الظلمات الى النور، که قرآن دارای حکمتهای زیادی است و انسانها را از ظلمات به نور هدایت میکند. و این کتاب از طرف عزیز و حمید است و قصه موسی علیه السلام رو خداوند متعال اینجا ذکر میکند و مثال کلمه طیبه و کلمه خبیثه، سخن طیب و سخن خبیث، قول خوب و قول بد خدا ذکر میکند. و مثل کلمه طیبه که شجره طیبه، مثل درخت ثابتی است و مثل درخت بزرگی است که اصلها ثابت و فرعها فی السماء، اصلش زیر زمین و فرعش در آسمان هاست. و مثل کلمه خبیثه که شجره خبیثه، مثالای کلمه طیب، مثالای باطل، مثالای انسانهای بیشعور که از دهن چیزهایی رو به خاطر اسلام بیرون میکنن، که مثل که شجره خبیثه اجتثت من فوق الارض ما لها من قرار، اینا قراری ندارن، مثل درختی که ریشه نداشته باشد و اصل نداشته باشد. و بعد ذکر نیایش و دعاهای حضرت ابراهیم علیه السلام که وقتی عیال و فرزند خود را با خانومش گذاشت در اون واد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، اونجا دعا کرد ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاة، نماز را اینجا قائم کن و دلهای مردم را برگردان به سوی این کعبه که اینجا همیشه مقر امن و امان باشد و جای خوشی باشد و جاهای رزق و روزی باشد. میوه ها را شما امروز میبینید، نعمت هایی رو که اونجا سرازیر هستند در حرمین، امن و امانی را که در حرمین میبینید در کل دنیا نیست. این دعاهای ابراهیم علیه السلام است، به ما درس میدهد که ما باید همیشه دعاگو باشیم برای خودمان، برای فرزندانمان، برای اولادمون، برای کل انسانهای روی زمین باید دعا بکنیم و همیشه تا خداوند متعال ما رو از این پستی ها نجات بدهد و به بلندی ها برساند. نیتمون باید کشاده باشد، فکرمون باید کشاده باشد، نافرمانی خدا را نکنیم و خداوند متعال سزای سختی رو برای نافرمانان و برای ظالمان بیان کرده. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، چیزایی که ظالمین میکنه شما غافل نباشید، برای اونا خیلی سزاهای سختی، سرابیلهم من قطران و تخشى وجوههم النار. خدا این عبرت رو برای اصحاب عقل و اصحاب فهم بیان نموده که شما از این پند بگیرید و عبرت بگیرید. خداوند متعال ما رو فهم و درک و شعور نصیب بکند. و صلی الله علی النبی الکریم و علی آله و صحبه اجمعین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.